أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. دلنشین شد سخنم تا تو قبولش کرد. آری سخن عشق نشانی دارد. شب جمعه دلها حتما نرم حسه، مستعد قبول معارف. بعدش هم جلسه روزخونی دارید. بارک الله فیکم. واقعا مشتاق همتون بیدیم. یعنی انگاری واقعا یه روحی به یه جسمی برگشته. آدم حس میکنه انگاری تو موقع و تو موطن خودشه. خدا حفظتون کنه انشاءالله. درستن که شب جمعه و دلها نرم شده، ولیکن ای کافی نیست. ممکنن آدم یه حال و هوایی داشته باشه ولی میبینه که مسیر عوض نمیشه. ممکنه یه مجالسی آدم بره ولی میبینه که به او چیزی، به او هدفی که میخواد برسه تا حالا نرسیده. شاید لنه هدف ما خیلی بالان، هدف کمی هم نیست. همه ما امشب میخوایم درباره عبادت بی سر و صدا حرف بزنیم. عبادتی که آه و ناله توش نیست، آه و افسوس توش نیست. عبادتی هم که خیلی خصوصی هم. ممکنه همتون هم انجام بدین، حتما هم انجام میدین، هیچ کسی خبر نداره. این عبادت احتیاج به صداقت داره که انسان با خودش صادق باشه. اسمش محاسبه نفس. فهرست بحث ما که از همون اول ما واضح باشیم، بفهمیم، یعنی مستمع احساس نکنه که گمه نمیفهمه که محاضره به کجا میخواد برسه. فهرست بحث ما یه آیه تفصیلی میاریم درباره محاسبه نفس. یه روایت میاریم، بیشتر نمیاریم، درباره محاسبه نفس. حرف میزنیم که اصلا محاسبه نفس یعنی چی؟ چرا محاسبه نفس؟ چرا انسان احساس میکنه که خودش باید مجبور باشه، وادار باشه به محاسبه نفسش؟ و که یه قسم آخر داریم اسمش دادیم محاسبه نفس پرو مکس اکسکلوسیو ادیشن. این محاسبه نفسی هم که مال اولیاء خدا، حتما خیلی از شما انجام میدید. حالا ما بهش میرسیم. اما آیه تأصیلی ما بسم الله الرحمن الرحیم، خداوند تعالی تو سوره حشر عرض میکنه که یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله از اول ان الله خبیر بما تعملون. ولتنظر نفس یعنی داره به ما میگه که به خودت نگاه بکن. بیا پروندت بذار روی میز، خودت محاسبه خودت بکن. پرونده سازی قرار نیست ما سی آخرین بکنیم. اگه کسی قراره که پرونده سازی بکنه واقعا سی خود انسانه. ولتنظر نفس ما قدمت. قبل از اینکه اقرأ کتابک کفا بنفسك اليوم عليك حسيبا، قبل از اینکه فوربك لنسألنهم اجمعین عما كانوا يعملون، قبل از اینکه فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره، قبل از اینکه وان كان مثقال حبة من خردل اتينا بها وكفى بنا حاسبين. قبل از همه یا بابا بیا خودت محاسبه خودت بکن. خودت محاسبه خودت بکن. غیر تو محاسب داره. این حدیثی از امیر المؤمنین علی فکره، حاسب نفسک لنفسک فان غیرها من الانفس لها محاسب غیرک. اما روایتی که میخواد عمود بحث ما باشه روایت امام صادق به عبدالله بن جندب. میگه یا ابن جندب حق على كل مسلم يعرفنا
أن يعرض عمله في كل يوم وليلة على نفسه فيحاسب نفسه فإن رأى حسنة استزاد منها وإن رأى سيئة استغفر منها. آخرش میگه لئلا یخزی یوم القیامة. یعرض عمله یعنی یک کار علی نفسه، یعنی یک کار خصوصیه، کار نمایشی نیست. این نیست که ما بیایم به فلانی بگیم ها ما یه محاسبه نفسی کردم و به این نتیجه رسیدم. حالا ممکنه از باب تشجیع باشه، ولیکن اصل محاسبه نفس یه چیز داخلیه، یه چیز خصوصیه. داخل این روایات ما دو تا رد فعل داریم. یه رد فعلی که امید سی انسان میسازه، میگه فإن رأى حسنة استزاد منها. خدایا حسنه امروز ما چه بید؟ این کارو انجام دادم، خدایا زیادش کن، خدایا بیشترش بکن. این امید میده به انسان. یه طرف دیگهش علاجن و این رأى سیئة استغفر منها. خدایا سترش کن، درستش بکن، علاجش بکن. این دو طرف محاسبه نفسن. هدف از کامل این چیزا چنن؟ لئلا یخزی یوم القیامة. یعنی نشه که ما محاسبه نفس خودمون نکنیم و روز قیامت بشه و وقت حساب بشه جلو همه مردم. رهبر یه حرف قشنگی داره، میگه این همه که تأکید حسه بالای محاسبه نفس، این همه که کتاب درست کردن، این همه که علمای سیر و سلوک دربارش حرف زدن، هدفش همین که تو همینجا حساب بکن قبل از اینکه غافلگیر بشی، قبل از اینکه انسان روز قیامت غافلگیر بشه جلو همه تو ایجور کرده. خب بیا بابا استغفار بکن، از حال تموم بشه بره. بیا استغفارش بکن، جبرانش بکن. یه جوری جبران یعنی تعویض بکن از این چیز. همینجا انجام بده قبل که غافلگیر بشی. شیخ مصباح هم یه حرف قشنگی ایجا داره، میگه که ما معمولا دنبال دستورالعمل‌های عجیب میگردیم، دنبال چیزهای عارفانه نادر میگردیم، در حالی که همه چیز تو کتاب یعنی قرآن و سنت وجود داره. علیکم السلام سماحت شیخ خلیل. قبل از اینکه بری دنبال دستورالعمل، مردم به خیالشون تو کتاب و سنت هیچی نی. شیخنا یه ذکری داری سیما بدی، یه چیزی داری سیما بدی، 110 بار بخونم، 220 بار بخونم، 313 بار بخونم، ای بکنم او بکنم. دنبال دستورالعمل های میگردیم که خیلی پیچیدن، دنبال پیچیدگی میگردیم، در حالی که شیخ مصباح میگه همه حل انسان خدا تو همین چیزای آسان گذاشته. تو همین نماز اوله، تو همین تلاوت قرآن، تو همین روزه گرفتن، تو همین صدق، تو همین کمک، تو همین صدقه. و آخرش این مثالو میگه تو همین چند دقیقه محاسبه نفس کردن. چند دقیقه محاسبه نفس کردن. پس طریقه‌ای که شیخ مصباح هم این امر ذکر میکنه جوری نیست که بیا محاسبه بکن چقدر از وقتت قرارن بگیره. محاسبه این نیست که بیاد از عمرت کم بکنه. محاسبه تازه میخواد یه چیزی به انسان زیاد بکنه، یه امیدی به انسان بده، یه خطه راهی به انسان بده. حالا محاسبه عملی یعنی چه؟ ما تو عملیم، فهمیدیم، بخوایم محاسبه بکنیم. اول چیزی خیلی مهمه که محاسبه دو تا عنصر مهم توش باشه، اعتراف و جبران. جبران کردن یعنی تعویض کردن. اعتراف مانع تبریرن، و اینکه تو تا اعتراف میکنی میگه بله سیئه ما امروز شبید درباره فلانی حرف زدم، حالا حرفم اجمالا درستن دربارش، ولیکن زیادش کردم. ببین این زیاد، این اعترافو چه میکنه؟ بابا تبریر نمیکنی، نمیشینی بگه نه ما گفتم لأن از حیثیه از فلانه. اعتراف بکن. اعتراف بزرگترین محارب انسی تبریر کردن. دوم چیزی جبران باید باشه. جبران یعنی چی؟ جبران یعنی تبدیل او تقصیر، او خطا، او اشتباه
به درس بشه. حالا ما حرف میزنیم بیشتر درباره جبران کردن. محاسبه عملی یعنی چه؟ یعنی نه به تقنیط انسان. محاسبه نباید یه جوری باشه که انسان از خودش ناامید بشه، ثقه به نفسش متزلزل بشه، خودزنی داشته باشه، خودزنی روحی داشته باشه، جلد ذات داشته باشه، جلد نفس داشته باشه. توی حدیثی امام باقر، ما قولمون بید که فقط یه حدیث دیگه، درسته؟ فعی مضمونا ما میگیم نمیاریم. توی حدیث امام باقر به محمد بن مسلم که میگه محاسبه بکنه، میگه خب بله محاسبه میکنه، از اول تکرار میکنه، میگه محاسبه بکنه، میگه بله بس دیگه تکرار میکنه، میگه بازم محاسبه بکنه، میگه بس تکرار میکنه، میگه خب تکرار بکنه، بازم محاسبه نفس بکنه. اینجا یه عباره داره میگه فإیاک ان تقنط المؤمنین من رحمت الله. بس محاسبه او چیزی که باید خیلی مواظبش باشیم توش تقنیط نباشه. قرار نیست ما بشینیم سلبی با خودمون حرف بزنیم شبانه روز بعد بگیم ما به درد هیچی نمیخورم. این محاسبه نفس نیست. محاسبه غلط 3 علامه داره: تبریر. لأن تبریر کار انسان قشنگترش میکنه تا که نفس انسان کمتر اذیت بشه. درسته یا نه؟ تبریر اساسش تو ذاتش همینه. ما میگیم نه لعن، میخوایم قشنگترش بکنیم، نه که آخر یکمی آسونتر باشه. دوم چیزی مقایسه. حالا تو سیما گرفتی، برو ببین او چه کرده. حالا تو سیما همیشه خودمون کوچیک میکنیم، اشتباه خودمون کوچیک میکنیم، اشتباه مجتمع بزرگ میکنیم. به کجا رسیدن فلانن، چه کردن نمیفهم، چجوری میخوان اداره بلد بکنن با این طریقه. همیشه مقایسه میکنیم. محاسبه که میکنیم مقایسه نکن، خودت ببین، برگرد به ذات خودت. سوم خطا همون تقنیطی هم که ما ازش برحذر کردیم. محاسبه درست هم 3 علامت داره. یکی سبک شدن. یعنی تو به حقیقت میرسی، نه؟ وقتی انسان محاسبه میکنه به حقیقت میرسه. این به حقیقت رسیدن میذاره تو سبک بشی. خلاص انا عرفت اللي واللي علي. راحت میشی، خوب میخوسی. دومین علامش محاسبه باید عملی باشه. یعنی باید مخرجات عملی داشته باشه. فقط بگی ای بابا چه کردیم؟ خب که چه؟ عملی نیست. اگر عملی نباشه این محاسبه نفس درستی نیست. محاسبه درست باید سبکت بکنه و باید عملی باشه. علامه سوم امیدوار شدن که همون عکس تقنیطن، عکس میؤوس شدنه. اگر میخوای بفهمی که محاسبه درستن، بعد از محاسبه کردن ببین که آیا ما امیدوارتر شدم؟ اوکی اشتباه هم اینجور بید، یه دلجویی ازش بکنم، یه تلفنی سیج بزنم و امورم درست میشه انشاءالله. امیدوار شدم، راه دارم من. ما درباره جبران حرف میزنیم. پس محاسبه نفس یه دادگاه، یه محکمه خشنی، یه چراغ راهه. محاسبه نفس شکست انسان نیست، بلکه میخواد انسان بگه بیا برگرد، راه ستاله، بیا برگرد. چه چیزی انسان رو مجبور میکنه که محاسبه نفسش بکنه؟ لأن خیلی هم میفهمن، این معلومات ها دارن، درست؟ نه از معلومات عمیق حالا که مثلا تو طیات کتب ذکر شده، همه میفهمن محاسبه نفس، بس عمل نمیکنن. چه چیزی میذاره انسان مجبور بشه که محاسبه نفسش بکنه؟ احساس به مسئولیت. یادتون اون حدیث امام صادقی که خوندیم با ابن جندب چه گفت اونجا؟ حق علی کل مؤمن یعرفنا. اگر تو میگی که اهل بیت میشناسی، اگر تو میگی که برنامه و سبک زندگی ما سبک زندگی اهل بیتم، اگر تو میگی ما میخوام رو مسیر اهل بیت رو بکنم، این یه احساس مسئولیت تو ایجاد میکنه. میگه اهل بیتی هستی دیگه، درست یا نه؟
میگه اهل بیتی هستیم. این حدیث، همه احادیثی که درباره محاسبه نفس ببینی، حالا ما نمیخوام بگم همه، در مطلع نیستم برای، ولیکن حدیث امام کاظم هم دیگه لیس منا، این تعابیر استفاده میشه. پس تو اگه اذا انت منهم، یه احساس مسئولیت تو انسان ایجاد میشه که نه، ما مجبورم یه محاسبه نفسی داشته باشیم. چرا محاسبه نفس سخته؟ یعنی ما درک جدی از فایده و ضررش نداریم. ما درک جدی نداریم که سودش چنن، ضررش چنن. درک جدی نداریم که قیامت قراره چه بشه. درک جدی نداریم که قیامت یکی از اسماءش یوم الحسرن، که میگه روزی که میان عرض میکنن عمل و تو میگه نه میخوام درستش بکنم، میگه دیرن دیگه وقتش نیست، تموم شده رفت. درک نداریم که یوم القیامت یکی از اسماءش یوم الحساب. یعنی وقتی ما میگم درک، خبرش داریم، بس واقعی زندگیش نمیکنه. هممون میفهمیم این حرفا، اسامی یوم القیامه هممون میفهمیم، بس خبر داشتن میذاره انسان خبری زندگی بکنه. بس وقتی واقع زندگی انسان این چیز بشه، میذاره واقعا جدی بگیره این مسئله. پس حل ای که انسان محاسبه نفس به شکل جدی بگیره، یعنی که باور به یوم الحساب پیشش زنده بشه. حالا مراحل محاسبه نفس چنه؟ خیلی از علما کتاب نوشتن درباره این چیز، کتاب‌های مستقل و مفصل. محاسبه نفس سید ابن طاووس داریم، اربعون حدیث امام خمینی داریم، معراج السعادة نراقی داریم و خیلی کتابامون تو حاشیه بحث ما رو نوشتم دیگه، همشون ذکر نمی‌کنم. مراحلی که اوجا ذکر شده 4 تا مرحله. مرحله اول مرحله مشارطن. مشارطه یعنی چه؟ یعنی ما از صبح که از خواب بلند میشم، قبل که دنیا بریزه رو سرم، یه چند تا شرط با خودم میبندم. قرار نیست گفتیم عملی بودن مهمه، قرار نیست یه شرطایی خدایا ما میخوام امروز بهترین آدم دنیا بشم، خدایا ما میخوام امروز، یه شرطایی باشه که نه بعدش به نیم ساعت آدم بیاد بگه دیدی نتونستی، به چه دردی میخوری. شرط کوچیک باشه، لسته شروط نباشه، یه شرطی سی خودت بذار، خدایا ما امروز غیبت نمی‌کنیم، خدایا ما امروز نمازم اول وقت میخونم، خدایا ما امروز اگه توی یه موقفی شدم، توی یه مجلسی شدم، دیدم مجلس گرمن، زبونم روه، تحقیر و مسخره کسی نمی‌کنم. به همین قدر مشارطه مثل قبله تعیین کردن انسان اول روز. بی قبله که باشه نمیفهمی، به همه طرف میچرخه آدم. بس از همون اول که بگیم اوکی ما امروز غیبت نمی‌کنم، قبلم تعیین کردم، به چه طرف میخوام امروز برم. مرحله دوم مرحله مراقبه. ولی شرط کنارم اول صبح، طول روز، هر یه 3 باری، یه 4 باری، هر دفعه چند ثانیه فقط، بس یادم بیاد. شرط کنارم چه بید؟ همین یه حاله مراقبه‌ای که داخل انسان باشه که معنای حقیقیش اینه که ما حواسم به خودم هست. مراقبه مدیتیشن نی، یا یه لفظی اساسش میگن زن به انگلیسی، اینا نیست. بعضی از اینایی که مستشرق بیدن، شیعه شدن، اومدن ترجمه بکنن، تا به بحث محاسبه نفس میرسن، به بحث مراقبه میرسن، میان ترجمه میکنن به مدیتیشن. مدیتیشن مراقبه نیست. مراقبه یه علاقه بین عبد و ربش، دو طرفی هن. خدایا تو داری راقبم میکنی، تو ناظر به احوالم هستی، پس ما هم مراقبه میکنم. مدیتیشن یه حالتی بین انسان و خودش، هیچ ربطی به خدا نداره، از تعالیم بودا گرفته میشه، یه مصطلحات خاصی هم دارن داخل این چیز. حالا همون مثالایی که زدیم تو مشارطه، غیبت و نماز اول وقت، ما دارم مراقبه میکنم، درسته؟ توی مجلسی میشم، گرم میشه، یک کمی واقعا برسم به غیبت و یه دفعه مراقبه کنم. شرطت چه بود؟
تو اغلب احیان این مراقبه و منعت میکنه. دیگه تو نمیخواد آخرشو بشینه بگی خدایا استغفر الله و فلان ای کردم و کردم، تموم شد. تو اغلب اوقات این کمکت میکنه. نماز اول وقت گفتی میخوای بخونی، رفتی دیدی وقت نماز شد، میخوای هلش بدی به آخر وقت. ما طلبه هم که ذکی هستیم توی چیزا، میگیم نماز تو علم اصول از واجبات موسع. نه، بگو خودم گفته بینم نماز اول وقت، برای همونجا بخونش. قشنگ مراقبه منعت میکنه. لاحظ کردین که مراقبه یه لطف الهی تو انسان. بیارین سیم غیر انسان هر موجودی که این قدرت داشته باشه ملاحظه خودش بکنه، تشجیع خودش بکنه، توبیخ خودش بکنه، تنبیه خودش بکنه. هر حیوانی تخیل بکنین نیست این چیز، انسان فقط داره. پس این حاله مراقبه و محاسبه و این چیزا وقتی ما دربارش حرف میزنیم یه چیز غیر طبیعی نمیگیم مثلا تو یه جوان بیا مثلا این کارو بکنی، نه، این طبیعت تیجوره. طبیعت انسانیه که تشویق خودش میکنه، تشجیع خودش میکنه، توبیخ خودش میکنه. این لطف الهی هم که باید ازش استفاده اقصا بشه. مرحله سوم مرحله محاسبه. دیگه تکرار نمی کنیم، هممون فهمیدیم محاسبه یعنی چند دقیقه انسان با خودش بشینه بگه امروز حسنم چه بیده، امروز سیئم چه بیده، جبران چجور بکنه. این یعنی محاسبه. و محاسبه بدون جبران نمیشه. یعنی محاسبه بدون جبران مثل تشخیص یه بیماری هن ولیکن بدون درمان. رفتی شخصش کردی فلانی ایجور توشه، ما ایجورم، این بیماری دارم، بعید الشر عنکم جمیعا، حالا علاج بریم دیگه. محاسبه بدون جبران کردن، بدون عوض کردن، دقیقا همینه. مرحله چهارمی که بعضی از علما میارن که اسمشن معاتبه، حالا بعضی هم بیشتر میارن دیگه، معاقبه و این چیزا، بس اینا مشهورش هست. معاتبه یعنی همین کارا. جبران ما، اگه ما یه اشتباهی کردم، جبرانی که میخوام، جبران ما باید مشمول یه تنبیه نفس هم باشه. حالا چه تنبیه نفسی؟ شیخ مصباح میاد ذکر میکنه. همین مثالایی که سیتون آوردم میبینید بیشتریاشون تربیتی ان، عبادی ان. نماز، روزه، تلاوت قرآن، کار خیر، صدقه، دلجویی، میبینید همش اینجورن. پس غلط فهمیده نشه وقتی ما میگیم معاتبه یعنی بشینیم ظلم خودمون بکنیم، بشینیم تو سر خودمون بزنیم. لأن انسان واقعا امانت خدا و مؤمن حرمت داره. او چیزی که شیخ مصباح ذکر کرده تو همین فازش باشه، تو همین فیزش باشه. نتیجه از این کامل میگیریم که محاسبه یه سیستمه دیگه. دیدیم دیگه ایان مشارفن، مراقبن، محاسبن، معاتبن، یه سیستمه. محاسبه اگه یه احساس همینطوری شد، یه روزی میاد یه روزی میره، یه روزی انجام میدی یه روزی انجام نمیدی. اما محاسبه پرو مکس، اسمش قشنگه، اکسکلوسیو ادیشن، گلدن ادیشن. پس ما پایه بحث گذاشتیم دیگه، یا آیه آوردیم ولتنظر نفسان، یه روایت ابن جندب آوردیم، مراحل گفتیم، اینا همش تمام کردیم. این بیسیکن. حالا چه میشه که بعضی از اولیای خدا میبینی حتی از نمازش هم استغفار میکنه؟ این عجیب. چه میشه که بعضی از اولیای خدا حتی تو جاگه شبهه هم محاسبه خودش میکنه، استغفار میکنه، تو جاگه‌ای که مکروهات باشه استغفار میکنه، تو جایی که لغوی انجام داده استغفار میکنه. لغو میفهمین یعنی چه؟ والذین هم عن اللغو معرضون. یعنی چه؟ لغو، کلمه مفرده لغو. بفرمایید چه تو بالتونه لغو؟ میگن کارش لغوی هن. یعنی چه؟ یعنی عبثی هن. یعنی بیفایده هن، بی هدفن. بالضبط.
لغو یعنی بیفایدگی. لانه مهم این نیست که تو داخل محاسبه نفست بگی ما انجام دادم یا انجام ندادم. مهم اینه که بگید ما چطور انجام دادم. لانه ما ممکنه حالا شو برم قشنگ کلم بذارم روی پشتی خودم بگم محمد چه کردی امروز چیز خوب کلمه دادی، حالا تو یه نفرم تاثیر گذاشته باشه، یعنی خوبه؟ نه، شاید ریا بیده توش، شاید طلب سمعت بیده توش، شاید 1000 تا نیت ناخالصانه توش بیده. اینجا نه بس ثواب نداره، ضرر هم بالای ما بدبخت داره. پس مهم این نیست که بگیم ما انجامش دادم، مهم اینه که چطور انجام دادم، قبلش به چه فکری بیدم، نیتم چه بیدی. اینا دیگه پرومکسشن، اینا دیگه اولیاء خدایی اینجوری بهش فکر میزنن. مثل یه تاجر و سرمایش، رأس مالش. یه تاجری هم رأس مال داره، ممکنه داخل یه بزنسی بره داخل ولیکن ممکنه هیچ سودی نکنه. دقیقا مثل همون نیت انسان، ممکنه هیچ سودی نکنه، بلکه نه بس سود نکنه، ضرر روحی بالاش باشه، ضرر بالای خود اولویتش و اولویت خانوادهش باشه، ضرر جسمی بالاش باشه. انسان باید اینجوری به خودش فکر بکنه این کاری که من میخوام بکنم واقعا فایده معتبری داره، فایده معتدبی داره یا نه همینطور حالا ضرر ندارم بس. این میشه لغو یعنی بیفایدگی. انسانی که مستواش بالا حتی از این محاسبه نفس خودش میکنه، حتی از شبهه و مکروهات. وقتی یه تاجر یه معامله باشه که معامله مشکوک باشه، یعنی شک داشته باشه که این جنسی که سیما میدن احتمال معیوب باشه، میره داخل؟ عقلا نمیره داخل. کسی جنس معیوب نمیره بخره. خب شبهه هم همینجوره، تو جایی که ما نمیفهم حرامه یا نه، اینجا باید محاسبه نفس خودم بکنم. اینا همش بهش میگن احتیاط تربیتی، نمیگن سیش وسواس. فرق وسواس و اون لفظی که شیخ مصباح استخدام میکنه میگه احتیاط تربیتی، چه نه؟ وسواس فلج انسان میکنه. دیدی انسان وسواسی دیگه فلج انسان میکنه واقعا. بس احتیاط تربیتی نورش بالا میبره، امیدش بالا میبره، باورش میکنه. پس وسع نظر اولیای خدا واقعا پرومکس میده. ما دایره واجبات و مستحباتمون کم میکنیم، میگیم بیشتر امور مباحاتن دیگه، مثل دیدن، خوردن، خوابیدن، آشامیدن. ولیکن اگه همین چیزا به عناوین ثانویش نگاه بکنیم، به عناوین اجتماعیش نگاه بکنیم، به عناوین سیاسی نگاه بکنیم، شیخ مصباح میگه اینقدر واجبات زیاد میشه که اگه کل عمرت بخوای بهشون عمل بکنی کم میاری. اما درباره استغفار از نماز که چرا بعضی از اولیای خدا استغفار از نماز میکردن. نماز یعنی چه؟ عمود دینن دیگه. نماز یعنی چه؟ یعنی صله با خدا، سخن گفتن با خدا. حالا تخیل بکن تو رفتی با خدا میخوای سخن بگی، حرف بزنی، بس دلت جای دیگه. شیخ مصباح این مثالو میاره، میگه تو با دوستت داری حرف میزنی، شخصا ما دارم با تو حرف میزنم، بس نگاه میبرم جای دیگه، میشینم اینطوری حرف میزنم، بی احترامی حساب میشه، کم محلی به طرف مقابل حساب میشه. میگه نفس چیز تو نمازت، تو داری نماز میخونی ولیکن روت از خدا برگشتوندی، فکرت 1000 جای دیگه، به خدا پشت کردی. درستن خدا جسم نی ولیکن معنویاً به خدا پشت کردی، رو کردی از خدا. میگه اولیای خدا همین چیزم استغفار. نمازم کامل نبود، نصفش فهمیدم چه گفتم، نصفش شاید نفهمیدم چه گفتم. ما حالا نمیخواد به این درجه واقعا نرسیدیم که بیایم از نمازمون استغفار بکنیم، بس حداقل از غیبت کردنمون استغفار بکنیم، از پس همدیگه حرف زدن استغفار بکنیم، از اغتیال شخصیتی کردن سی همدیگه استغفار بکنیم. ما همه با همیم، ما همه دوستیم، ما همه مؤمنیم، محب امیر المؤمنین هستیم، ما همه خطمون یه خطی هم. واقعا بله. حالا این خاتمه عملی، چیز بزرگی ازتون نمیخوام،
5 دقیقه محاسبه عملی هر شام، 3 خط. کار خوبم چه بید، حسنم چه بید، کار بدم چه بید، جبران چه بکنم. ما یقین دارم بین شما آدمایی نشستن که واقعا محاسبشون 5 دقیقه‌ای نی. ما میفهم کسانی بین شما هست که وقتی شب قبل خواب بخواد محاسبه بکنه، محاسبش تا نماز صبح طول میکشه، یعنی دیگه خوبش نمیبره. واقعا خوبش نمیبره، از بس که مخش بدن میره تو تحلیل و چه بکنم و چه نکنم و چه 5 دقیقه سیش کفایت نیست. بس ما از شما 5 دقیقه میگیم، نه بیشتر، همین 5 دقیقه. کتاب محاسبه نفس سید ابن طاووس هم تقریبا 75 صفحه. اگر مقدمه محقق و این چیزاش همش کات بکنی، بلند بکنی، این چیزا حدود 35 صفحه تا 40 صفحه میشه. هر کسی این کتابو میخواد، واقعا کتاب خوبیه، نه با ما حرف بزنه، حالا واتساپ یه چیزی، ما این کتابو سیش میفرستونم. خدایا قبل ای که حسابمون بکنیم بذار خودمون حساب خودمون. خدایا محاسبه نفسمون یه جوری نباشه که ناامیدمون بکنه، بذار به ما امید بده. خدایا همون حدیث امام علی که میگه ثمرة المحاسبه صلاح النفس، به ما صلاح نفس بده. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد و آله الطاهرين. اللهم صل على